5 تا تکنیک غافلگیر کننده رو بهت آموزش میدم که اگر تمرینشون کنی و به موقع و به درستی اجراشون کنی، هر مهاجمی با هر قد و هیکلی روبروت قرار بگیره میتونی با این تکنیک ها زمینگیرش کنی. این آموزش بسیار کاربردی و با ارزشه. اگر نبینیش ضرر کردی. تا آخر آموزش با من همراه باش. درود و ارادت. خیلی سریع میریم سراغ آموزش. فقط برای اینکه بتونید این تکنیک ها رو اجرا کنید و تکنیک ها کاربردی باشن، شما باید گارد دفاع شخصی و حفظ فاصله با مهاجم رو بلد باشید که توی قسمت های قبل آموزش دادم. اگر ندیدید حتما برید ببینید و بعد این تکنیک ها رو ببینید و تمرین کنید تا توی بدنتون جا بیفته. حالا هم این بالا لینکش میاد که بزنید روش و برید آموزش رو ببینید، هم براتون توی دیسکریپشن لینک آموزش رو میذارم. خب من دیگه الان فرض میکنم که شما اون 5 تا عمل کردی که من توی قسمت‌های قبل آموزش دادم رو آموزشش رو دیدید و یاد گرفت. خب ما توی خیابون یا هر مکان دیگه‌ای با یک شخصی روبرو شدیم که احتمال دادیم میخواد به ما آسیب بزنه، با ما درگیر بشه. ما سریع گاردمون رو میگیریم. حالا گارده مختلفی رو گفتم. به هر حال دستامون بالاست و حفظ فاصله کردیم. میریم سراغ تکنیک اول. تکنیک اولمون نشون دادن مشت و ضربه زدن با آرنجه. دستمون رو میبریم برای مشت. مهاجم میخواد دفاع بکنه، با دستش رد بکنه، حالا بکشه عقب، بپیچه. من مشتم رو بردم، دستش رو آورد برای رد کردن. دست من رو که رد کرد، من با آرنجم میرم تو. میشه 1 2. خواستی تمرین کنید به این شکل تمرین کنید. 1 2. به این شکل. حالا این با وارد کردن ضربه آرنج از بغل بود. شما میتونید به صورت نیزه‌ای هم وارد کنید. به این شکل که دستتون رو اینطوری میبرید تا دستتون رو خواست رد کنه به داخل، بزنه زیر دستتون توی هر زاویه. الان به سمت داخل من میگم ردش کرد، من به صورت نیزه‌ای میرم داخل. از هر جایی که آرنجتون رو میتونستید بزنید. توی تمرینتون هم توی زاویه‌های مختلف بزنید. دوباره دست من رو رد که از بالا میشونم توی فکش، توی گردنش، بغل گردن یا بغل فک یا جلوی فک. این نقاط رو میزنم یا توی جناق سینه‌اش مشت رو میندازم و ضربه رو میزنم. بسیار دردناک. پس تکنیک اولمون شد فریب دادن با ضربه مشت، حالا یا با مثلا تو خری زدن، با هول دادن و تبدیل کردنش به یک ضربه دیگه. هول رو میدم، اومد دفاع کنه، میرم تو آرنج، اومد دستامو رد بکنه، میام تو خری بزنم، میاد دستامو رد کنه، ضربمو میزنم و بسیار بسیار کاربردیه. فقط یه خورده تمرین میخواد، سریع بزنید و دست دیگرتون هم هوای سر و صورتتون رو داشته باشه. اینطوری نباشید که اگر به اون دست ضربه انداخته بود زودتر از شما یا همراه با شما ضربه نخورید. این دستتون که میره، این دستتون بالاست. برتری با من. اینجا من ضربه نمیخورم. میریم سراغ تکنیک دوم. تکنیک دوم اینطوریه که ما یکی از دستامون رو یهو توی حرف زدن میبریم بالا. حالا با هر کلمه ای میتونه، نه بابا، یه همچین چیزی، و حالا یه حرفی که به اون درگیری بخوره دیگه. از این حرفایی که بحث اوج میگیره، یهو یکی از دستامون رو میبریم بالا. حالا وقتی این دستمون رو میبریم بالا، حواس مهاجم یه لحظه پرت میشه به دست ما. باید قشنگ دستتون رو یه جوری ببرید که حواسش پرت بشه، نه یه اینجوری بکنید. با حرف زدنتون دستتون رو یه جوری حرکت بدید که دیدش رو به سمت خودش بکشه. خب تا دستم رفت بالا، با دست این یکیم با تیغه مشتم دستم رو مشت میکنم، محکم به بغل فکش ضربه میزنم. داریم حرف میزنیم، نه بابا، سریع ضربه رو میزنم. تا چشش رفت من ضربه رو زدم. دستش هم حتی اگر بالا باشه، وقتی نگاه میره واکنش نشون نمیده. حتی دستش اینجا هم باشه من بزنم، چون حواسش یه جای دیگه است، دستم رد میشه میخوره. حالا میخوایم احتمال اصابت بیشتر بشه، دستش خیلی مراقبه و یه مهاجم قویه. این دستمون رو که بردیم بالا، با این دستمون ضربه نمیزنیم، با پای مخالفش ضربه میزنیم به کاپ. به این شکل داریم حرف میزنیم، من یهو دستمو میبرم بالا، یه حرکتی باش میزنم، سریع یک ضربه مستقیم از پایین به بالا میزنیم. این هم به خوبی کاربردیه و یه خورده تمرین بکنید که بتونید سریع بزنید، عالی جواب میده.
کلا تکنیک‌های غافلگیر کننده باعث میشن که شما بتونید از پس مهاجم‌های خیلی قوی بر بیایید. چون اصلا فرصت این که بخوان با شما درگیر بشن، بخوان دفاع بکنن و برنامه‌ای داشته باشن، بخوان زوری بزنن، شما ضربه زدید و مهاجم رو از کار انداختید. خب نقاط اساس مناسبش هم که گفتم بهتون دیگه، بغل فک و حالت تناسلی. خب میریم سراغ تکنیک سوم، ضربه مشت نزدیک به این شکلی که بهتون میگم. مشت نزدیک رو توی قسمت‌های قبل با جزئیات ریز و درشتش، اینکه چطوری تمرین بکنید که یه مشت نزدیک خیلی سنگین بتونید بزنید، آموزش دادم. برید ببینید، تمرین کنید که یاد بگیرید. بسیار کاربردی. دارم با مهاجم حرف میزنم، دستم رو به این حالت میگیرم، دارم باهاش حرف میزنم، یک لحظه از همین فاصله دستم دیگه از عقب نمیاد که بتونه تشخیص بده. دستم دیگه دورانی نداره، هیچ حالت خاصی نداره. دست من اینجاست، یک لحظه من مشت نزدیکم رو میزنم. ببینید کافیه این مشت، حالا هم به حالت مشت میتونه باشه، هم به حالتی که با نرمی بین انگشتا به سیبک ضربه بزنیم. کلا نفسش رو میگیره. ببینید دارم دستم رو اینطوری میکنم، یک لحظه ضربه میزنم، یک لحظه ضربه میزنم، یک لحظه ضربه میزنم. دستم از همینجا شلیک میشه. وقتی برید آموزشش رو ببینید میفهمید که چقدر قدرت داره، وقتی اجراش میکنم چقدر تخریب داره. این ضربه رو اگر به کنار گردن بزنید، 3 انگشت کنار سیبک اینجا، یه ضربه محکم بزنید، از کار میندازتش، بیهوشش میکنه. میتونید توی صورت هم بزنید. حالا من گفتم اینجا چون نزدیکتر بود، به قسمت جناق هم میتونید بزنید. به این شکل یهو ضربم رو میزنم، کنار بدنش از اینجا ضربه میزنم به 3 انگشت کنار فکش که بیهوش میکنه. سریع دست دیگرتونم در همین حین بالا باشه و مراقب شما. دستتون بالا باشه، اینطوری حرف بزنید، اینطوری عمل کنید. این دست آماده باشه. ممکنه اون هم برای شما برنامه داشته باشه. دستتون بالا باشه، دارید حرف میزنید، دستتون رو نشون میدید، دستتون رو بردید با این نقشه نزدیک مهاجم و یک لحظه ضربه رو میزنید. یک لحظه ضربه رو میزنید. بسیار کاربردی و از کارش میندازه. این بالا لینکش رو واسهتون میذارم که بزنید روش و آموزش مشت نزدیک رو ببینید. اگر ندیدید توی دیسکریپشن هم براتون میذارم، حتما ببینید و تمرین کنید تا یاد بگیرید. خب میریم سراغ تکنیک چهارم. توی این تکنیک ما مهاجم رو فریب میدیم که انگار میخوایم یه چیزی از تو جیبمون در بیاریم. به این شکل که مثلا حالا یه چیزی اگر خفگیر باشه که دیگه قطعاً میخواد که ما چیزایی که همراهمون داریم رو بهش بدیم، یا اگرم نه میگی وایسا چیزی بهت نشون بدم، یا میگی یه لحظه وایسا فلان. کلا یه لحظه خودتو خم میکنی به سمت جیبت، ولی حواست بهش هست، هوشیار هستی. دستت رو میبری به سمت جیبت، یک کمی خم میشی. اینجا که رفتی حواسش به توئه که تو میخوای چی بهش نشون بدی، چی میخوای از تو جیبت در بیاری. ولی باید حواست باشه اگر خواست ضربه‌ای بزنه به سمت عقب گام برداری، از زیر ضربه خارج بشی. نیم نگاهی باید داشته باشی. خب دستتون رو ببرید به سمت جیب. حالا دستی که مخالف اون جیبه به این حالت بیارید سمت جیب، بعد جمعش کنید با آرنج به سمت فک مهاجم ضربه بزنید. یا حالا اگر آرنجتون نرسید با باز کردن تیغه دست، تیغه مشت، یا حالا کنار گردن، همونجایی که بهتون گفتم زیر انحنای ابتدای فک از این طرف، اینجا 3 انگشت پایینتر، 4 انگشت پایینتر، یا حالا میشه 3 الی 4 انگشت بغل سیبک، یا 2 الی 3 انگشت کنار فک اینجا. با تیغه ضربه بزنید که از کار بندازیدش. خب من گفتم میریم به سمت جیبمون که حالا میخوایم چیزی بهش نشون بدیم. از اینجا دستمون جمع میشه، ببینید میریم تو، باهاش یک گام هم برمیداریم با پای موافق همون دست. ضربه بسیار سنگینه ها، اینجا نمیشه که محکم اجراش بکنم، ولی تخریب زیادی داره چون با جای بدی زده میشه. خب به این حالت ببینید میشینه توی صورتش، میشینه توی جناق سینه‌اش. اگر توی گردن بزنید احتمال مرگ هست، دو طرف سیبک مجرای تنفسی به هم میچسبه و باعث میشه که دیگه نتونه نفس بکشه. پس حالا خواستید بزنید به قسمت جناق بزنید، به قسمت فک بزنید، اگر تونستید به قسمت‌های بغل صورت بزنید. به هر حال از این تکنیک دیگه زمانی استفاده کنید که میخواید کلاً طرفو از کار بندازید و دکمه خاموشش رو بزنید. حالا من رفتم اینجا میبینم فاصله یه جوریه، بخوام با آرنج برسم سخته. ببینید این تکنیک‌ها همشون توی
رشته‌های مختلف رزمی هستن که به صورت کاربردی ازشون استفاده میشه. من مناسب دفاع شخصی دارم بهتون یادشون میدم. اینجا اومدیم اینجا، میریم داخل با تیزی آرنج. خب یک بار به سمت شما اجرا کنم. به این شکل میخوام یه چیزی نشون بدم. ضربه میزنم. هم با دستم ضربه میزنم، ببینید، هم با حرکت بدنم. میرم داخل، نفوذ میکنم. بدنم میاد رو حالت تیغه وقتی ضربه رو میزنم. وقتی ضربه رو میزنم. ببینید؟ آرنج میاد داخل. خب حالا حالت دوم این بود که گفتم اگر آرنجم نمیرسید، فاصله طوری بود یا کلا با ضربه آرنج راحت نبودم. دستم که اومد اینجا، سریع تا نگاهش اومد سمت جیب من، با تیغه مشتم ضربه رو به بغل فکش یا توی گردنش میزنم و از کار میندازمش. به این حالت اینجا باید خیلی هوشیار باشید که قبل ضربه نخورید. خب میریم سراغ تکنیک پنجم که بسیار کاربردی. توی تکنیک پنجم شما باید یک وسیله همراهتون باشه که حالا اگر وسیله هم نباشه باز میگم چیکار کنید. برای زمانایی هست که شما یک وسیله همراهتونه، مثل کیف و حالا یا هر وسیله دیگه‌ای. ما الان جاش از میت استفاده میکنیم، هر وسیله‌ای باشه فرق نداره. شما باید با کمک این وسیله حواس مهاجم رو پرت کنید که بهش یه ضربه سنگین و خوب بزنید. حالا به چه طریقایی میتونید این کار رو انجام بدید؟ یک، اینکه حالا اگر وسیله‌ای باشه زیر بغلتون باشه، از قصد میذارید بیفته. تا افتاد نگاش رفت پایین، ضربه مشت از بغل رو به فک میزنید که توی قسمت‌های قبل آموزشش دادم. 3 تا ضربه بوکس رو مناسب دفاع شخصی آموزش دادم، حتما آموزشش رو ببینید. مشت از بغل رو سریع به 2 الی 3 انگشت کنار فک میزنیم و از کار میندازیمش، یا روی گردن 3 انگشت از انحنای فک پایین‌تر. حالا این حالتی بود که میذاریم زیر بغل. یا حالت دیگهش اینه که همون میت رو میندازید برای این مهاجم توی قسمت شکمش و سینه‌اش، تا اومد بگیره ضربه رو میزنید. دستش بالا باشه یا نه، کلا آدما اینطوریان که واکنش نشون میدن یه چیزی میاد به سمتشون. میگی اینو بگیر، مثلا از قصدم میگی که عمل بکنه، میگی بگیر، سریع ضربه رو میزنی. یا نه اصلا میدونی که اگر این کارو بکنی نمیگیره، میندازی از کنارش رد بشه. تا انداختی رد شد، اون یه لحظه میخواد سرشو برگردونه که اون رد بشه، یه جوری میندازی الان من انداختم که از کنارش رد بشه. شما به قصد مثلا اینکه یه خورده به سرش اصابت بکنه پرتاب کنید که سرش رو بچرخونه. سرش که چرخوند، شما ضربتون دیگه پشتش نشسته باشه. یعنی اینطوری نباشید جسم رد بشه بره بعد تازه شما بخواید تصمیم بگیرید. اینجا که توی دستتون جسمه، پرتاب کردید میرید برای حمله کردن که سریع ضربتون بخوره. یا حالا میندازید طرفین، بازم به همین شکل یه خورده باهاش ور میرید، هی نگاه میکنید اینطوری، حالا هر چیزی که توی دستتونه که حواس اونم بیاد پیش، و بعد میندازید کنار تا احساس کردید مردمه که چشمش حرکت کرد، ضربتون باید زده بشه و کار تموم بشه. خب این برای وقتی بود که یک جسمی همراهتون بود. حالا شما با توجه به خلاقیت خودتون میتونید از حالا کارهای بیشتری استفاده بکنید و از اون جسم بیشتر استفاده کنید. میتونید بندازید برای صورتش، تا اومد جلوی صورتش رو بگیره یه ضربه مستقیم به کاب بزنید. میندازید برای صورتش، سریع ضربه رو میزنید و از کار میندازیدش. یک ضربه به قسمت آلت تناسلی کارو تموم میکنه. دیگه خلاق باشید. من یک چیز پایه دارم بهتون میگم، شما میتونید با توجه به خلاقیت خودتون و فکر کردن روش کلی برنامه بچینید، کلی استراتژی داشته باشید که توی خیابون چطوری در مقابل یک شخص عملکرد عالی داشته باشید و بتونید غافلگیرش کنید، از کار بندازیدش. حالا یه زمانی هست ما دیگه جسمی همراهمون نیست. از تکنیک‌های قبل که میتونید استفاده کنید، باز اینجا میتونید از فریب بالا و پایین استفاده کنید، یا مثل همونی که دستمون رو میبردیم بالا و با پا به اندام تناسلی میزدیم، باز یه همچین حرکتی بزنید که حالا باز حواسش به این شکل پرت بشه، یا اینکه به این شکلی که میگم این دفعه دیگه پامون رو حرکت میدید، پاتون رو بیارید بالا، الکی انگار که میخواید بزنیدش ولی شما نمیخواید بزنیدش. پاتون رو بیارید فقط به این شکل آروم که چشش ببینه و بخواد واکنش نشون بده، فرصت داشته باشه. دیگه نه اینقدرم آروم که فکر کنه دارید مسخره بازی در میارید. به این شکل تا اومد سری من ضربمو با تیغه مشتم توی فکش میزنم. اگر دهنش باز باشه زمانی که داری ضربه میزنید، تخریب بیشتر میشه.
خب پس دیگه اگر حالا جسمی همراهمون نبود، باز خواستیم فریب بدیم و ضربه‌مون رو بزنیم، دیگه از تکنیک بالا و پایین استفاده می‌کنیم. توی قسمت بالای حرکتی ایجاد می‌کنیم، پایین ضربه می‌زنیم. توی قسمت پایین یه حرکتی ایجاد می‌کنیم برای فریب، پام رو میارم بالا، یه لحظه پام رو آوردم بالا، حواسش پرت شد، ضربه‌م رو از این طرف میزنم. یا نه دستامو الکی میبرم برای صورتش، تا دستشو آورد برای دفاع کنه، من ضربه‌مو به کاپ میزنم، فریب میدم، ضربه‌م رو میزنم. کلاً تکنیک‌های فریبی خیلی عالی جواب میدن، به شرطی که فقط هوشمندانه روشون فکر کنید و وقتی میخواید فکر کنید خودتون رو بذارید جای مهاجم. چجوری یه کسی جلوتون حرکت بزنه غافلگیر میشید. و خلاصه یه چیزی بهش اضافه نکنید که باعث بشه کلاً کارتون رو خراب بکنه. این 5 تا تکنیکی که بهتون گفتم بسیار طلایی‌ان. حتما وقت بذارید و تمرینشون کنید. برای اجرای تکنیک عالی شما باید کنترل ترستون رو هم بلد باشید. آموزشش رو قبلا گذاشتم. اگر نمیتونید به خوبی ترستون رو کنترل کنید توی درگیری، حتما آموزشش رو ببینید و استفاده کنید. اگر این آموزش براتون مفید بود، ممنون میشم که با لایک به نظر دادن از من حمایت کنید. جاوید باشید.